با سلام، روز دوشنبه این هفته آقای احمد ضیا مسعود در پاریس بود. البته سفر چند روزه به چند کشور اروپایی، روز یک شنبهش در میدان حقوق بشر در جمع و استقبال افغانها و روز دوشنبه در یک نشست بسیار محدود با تعدادی از ایرانیان اهل نظر با سلیقه‌های مختلف سیاسی و ارزش و اعتبار آقای احمد ضیا مسعود که با آرامش تمام به تمام این پرسش ها پاسخ گفت. و این شانس برای برنامه زیر آسمان پاریس که دعوت ما رو پذیرفتن و یک گفتگوی اختصاصی هم با ایشان داشتیم که در پایان برنامه خواهید دید. آقای احمد ضیا مسعود در دو نوبت، در دوره آقای کرزای و همین اواخر در دوره آقای اشرف غنی معاون رئیس جمهور بوده است. در نتیجه آشنا به مسائل کشور، به سیاست کشور و البته نظرات متفاوت، از جمله این که آقای احمد ضیا مسعود معتقد بود که نشست دوحه که شنبه پیش آغاز شد در دوحه، این نشست یک نمایش بوده و اصولا او طالبان رو قبول نداره و میدونه که در سرنوشت افغانستان جز خرابی حاصل دیگری به بار نخواهد آمد. به هر حال برای شروع اگر لازم میدونید یک نکات کلی رو بفرمایید ممنون میشیم و بعد حالا هر کدوم از آقایون اگر نقطه نظرهایی دارن خدمت شما خواهم گفت. با این تاکید که به دو دلیل ما تعداد کمی رو دعوت کردیم. دلیل اولش مسئله کرونا است که قرار بود که فاصله اجتماعی بالاخره چیز بشه و بعدم در این چند روز بدون پیش آگهی ما در مورد به طور خصوصی خواستیم که بعد گذار بشود، اعلان عمومی نکردیم که بشود گه و گفتایی که گاه شاید جنبه عمومی نداره اینجا به طور کانکریت بیان بشه. هر زمان هم که جنابالی صلاح دونستید و فکر میکنه که لازم هست که ضبط نشه بفرمایید که برحال میشود کنترلش کرد. بفرمایید در خدمت شما هستم. بسم الله الرحمن الرحیم. در افغانستان ما همیش در طول تاریخ سیاسی ما شاهد یک ثبات سیاسی در افغانستان بیای و جز یک دوره معقد در زمان زاهد خان دیگه همیش جنگ‌های قومی در افغانستان وجود داشتن و جنگ‌های قومی هم به قسمی بوده که هر قبیله خواسته که قدرت سیاسی را در افغانستان به دست بگیره. یعنی تو گفته میتونیم که وقتی تاریخ افغانستان آدم مطالعه میکنه تقریبا بعد از احمد شاه و بای عبدالی وقتی که تیمور شاه پسرش قدرت هم میگیره جنگ‌های خاندانی یا جنگ‌ها سر گرفتن قدرت بین قبایل و بین شخصیت‌های مهم پشتون ادامه داشته و این همین تا در طول 270 سال تا بال ادامه داشته وجود همون دوره موقت زاهد خان. متاسفانه ولی هم ما میبینیم که چون ساختارهای زندگی اجتماعی ما هنوز هم ساختارهای زندگی قبیله ایست هنوز هم رقابت بین دو گروه قومی فعلا نمونده، یکی دورانی ها و دیگر غمزایی ها. و هنوز هم ما میبینیم که بین دورانی ها که تمثیل میکنن جامعه روشن فکری پشتونه و غمزایی ها که طالب ها گیا هستن هنوز هم این رقابت متاسفانه وجود داره و تا وقتی که اینمی ساختارهای قبیله‌ای در افغانستان باشه فکر میکنم که بسیار مشکل خواهد بود که ما بتوانیم شاهد یک ثبات باشیم. و ما میبینیم در طول 19 سال گذشته وقتی که امریکاییان داخل افغانستان آمدن مردم افغانستان، جامعه افغانستان وارد یک مرحله مدرنیزم متاسفانه نشدن. ببینید الان با توجه به اینکه در اخبار ما میبینیم ساختار سیاست اصلی و حکومتی در افغانستان تا اندازه‌ای در چند ماه اخیر دگرگون شده، ادعا بر این بود که در انتخابات ریاست جمهوری تقلب گسترده انجام گرفته تا جایی که آقای عبدالله همزمان سوگند ریاست جمهوری خوردن. بعد از اندک زمانی اتحاد برقرار شد و قرار شد که مجرای صلح با طالبان گشوده بشود. بعد ما شاهد آزاد کردن شمار زیادی از زندانیانی بودیم غیر از چند نفری که مدعیان خارجی دارن که بیشک شاید بشود یک تهدید منطقه‌ای نه حتی برای افغانستان. این رو به شما رو آورد.
یک طرف امریکایی ها میخواهند که حکومت دستنشانده خودن در افغانستان داشته باشند، در کابل، و یک طرف دیگه پاکستانی ها میخواهند که حکومت دستنشانده خودن در کابل داشته باشند. پاکستانی ها همونطور که قبلا هم کوشش کرده بودند سالهای مزدوانسده 96 تنی وقتا طالبان یک دفعه آوردن سر قدرت و تنها کسی که مقاومت کرد به یک شخصیت ملی و مستقل هم شما سود بود که تا آخر طالبان موفق نشدن پایگاه هم شما سود بگیر. اما وقتی که 2001 امریکایی آمدن و حکومت دستنشانده خود آوردن، پاکستانی ها یک مقدار آرام شدن تا 4-5 سال بعد از پس طالبان را قوت بخشیده، فکر کردن که باز هم موقع مساعد است که ما بتانیم حکومت دستنشانده خود بگیر. این حالا فعلا یک رقابت از بینی که امریکا ها میتونن که حکومت دستنشانده خود در کابل داشته باشن یا پاکستانی ها میتونن داشته باشن، اونا گروه های مذهبی و اینا گروه های روشن فکری. تمام مسائلی که تا به حال ما نتونستیم نهادهای سیاسی رو در افغانستان نهادینه بسازیم، یک رقابت سالم سیاسی رو در افغانستان به وجود بیاره و ما نتانستیم دموکراسی رو در افغانستان نهادینه بسازیم، متاسفانه مداخله کشورهای خارجی بخصوص امریکایی ها در پشتیبانی از یک حکومت دستنشانده در افغانستان. جناب علی، شخصیت مطرحی هستید، سالها در زمان جنگ با شوروی همرزم برادرتون بودید، از فرماندهان جبهه شمال به شما میدارید و همینطور در سیاست دو دهه اخیر فعال بودید. این نکته که میفرمایید دو دور ریاست جمهوری دستشان در ایالات متحده بودن به نظرم قدری عجیب میرسه، چون فکر میکنم که شما هم در این دولت ها معاون بودید. از طرف دیگر به نظر میرسه در ابتدا جناب علی در معرفی آقای اشرف غنی سهم داشتید و ایشون رو به قسمت هایی که تحت نفوذ سیاسی جناب علی است معرفی کردید. معاون رئیس جمهور و مفهوم عزیز که یک مقام کاملا سمبولیک و حتی معاون رئیس جمهور نظر به قانون اساسی افغانستان حق اشتراک در مجالس کابینه ندارد. من در وقت سفیر بودم در مسکو و استاد ربانی خدا هر بخشش رئیس رهبر جمعیت اسلامی افغانستان، من اصلا هیچ در جریان هم نبودم، برای من زنگ زدن در مسکو که مارشال فهیم قابل قبول جامعه بین الملل نیست و این را میگن که جنگسالار، ما این را دیگه قبول نمیکن به خاطر ای که یک مشکل ملی در افغانستان به وجود نگه، یک مشکل ملی شما بیاین این خواست ما را قبول کنین به اسم آن به جنگ، اصلا ما آنگاه هم نبود. ما که آمدیم به امیدی که اگر ما بتانم از معاونیت استفاده کنم برین طرف یک نوع اصلاحات سیاسی و این آقای کرزای وعده هم کده بود برای خود استاد شهیدان که ما میریم طرف ای که ساختارهای سیاسی رو متنوع میسازیم، کمک غیر متمرکز میکنیم بعض موضوع با اشرف غنی. های نگر اشرف غنی امروی ما قرار داد کرد که بعد از 6 ماه ما لوی جرگه رو میاریم در اون نظام پارلمانی رو معرفی میکنیم، طرف یک نوع سیستم غیر متمرکز میریم در افغانستان. در افغانستان خودتون بهتر من میدونید که اسم مادر در شناسنامه ثبت نمیشه، این مسئله فرهنگی که گفتم اینه. در این مذاکرات با طالبان یه بخشی از جامعه افغان به ویژه زنان خواهان رفع تبعیض از این مسائل هستن، برابری حقوق فقط گردن که خب میدونم که در جامعه افغانستان صحبت از برابری حقوق یک تخیل بیشتر نیست، خیلی خیلی اوتوپیکه به قول فرنگی ها، ولی چجوری میشه این هیئت که مذاکره میکنن این مسائل بغرنج فرهنگی جامعه رو که جامعه امروزی در پیش پای جوانان افغانستان قرار میده با اون سنت هایی که شما هم در صحبت اشاره کردیم و مسائل قبیله ای با هم در آمیزه؟ همین خاطر ما میگیم که بین گروه طالبان و جامعه مدنی افغانستان بخصوص مردمای ما، یعنی که تاجیکای افغانستان یا فارسی زبانای افغانستان، در مورد انتخاب ارزش ها در جامعه، در مسائل فرهنگی، در مسائل زندگی وجه مشترک دیده نمیشه. اینا امریکایی چرا این کار کردن؟ قسمی که شما اشاره کردن
امریکایی که انتخابات پیش روی دارن میخواین که تمام این ویگفایی که در طول 19 سال در افغانستان صورت گرفتن آقای ترامپ میخواه که یک قمار بزنن که اگه بتانه یک نوست صلح نمایشی رو در افغانستان بره که در انتخابات برن. و این چیز دیگه هم بسیار مهم است که شما بیرین در حوزه شورای شرق میانه امریکایی ها زیاد طرفدار حکومت های دموکراتیک نیستن، بیشتر میانی خوب پیدا میکنن با ساختارهای سیاسی سنتی. اینکه شما در ابتدای سخنانتون یک تابلوی از مینیاتور افغانستان رسم کردید، امریکا رو دیدیم تا اندازه خیلی کمی پاکستان و و، ولی تا این لحظه چیزی از جمهوری اسلامی ایران نشنیدیم. باور شما برای کشورهای همسایه، برای حتی سیاست اتحادیه اروپا چه انتظاری دارین، چه توقعی دارین و اوضاع رو چجوری میبینید؟ جمهوری اسلامی ایران در سیاست‌های منطقه بخصوص در افغانستان نقش خود برمانده دارد و امریکایی هم نخواستن که جمهوری اسلامی ایران زیاد شامل این پروسه صلح اینا باشن. اینا شما ببینید که وقتی که مذاکرات صلح شروع میشه و اشرف غنی میگه که من از جمهوریت دفاع میکنم، معاون وزارت خارجه ایران میاد در افغانستان میگه که برای ما جمهوریت مهم است و در این راه هزاران نفر جان خود از دست دادن، ما از جمهوریت دفاع میکنیم، روسا هم میگن هم میزنن. به این مفهوم است که نقش ایران در افغانستان بسیار زیاد بزرگ است و قصد نایدن گرفتن نمیتن. ما این تو فکر میتنیم که کل استراتژی کشور ایران خیلی نیست که در یک مرحله امریکایی ها برن از افغانستان، درست که همین تهدیدان امنیتی که متوجه ایران است از طرف افغانستان این رفت شد یا در سطح منطقه رفت شد، اما هیچ وقت نمیدستانند که یک تبانی و نزدیکی با طالبان پیدا کنند. چرا؟ از نظر ایدئولوژی متفاوت است. روسا هم همونطور است، کوشش میکنند که امریکا برن، چینایی هم منتظر هستند که امریکا برن، حتی پاکستانی هم از خاطر مسائل اتمی خوششان نمیه که امریکا در افغانستان باشن. آقای ترامپ یک آدم استراتژیست نیست، یک نفره که این تقریبا در جهت خلاف تمام شخصیت هایی که در اوجه مسائل استراتژی مطرح میشه، چون معتقد به تجارت و بزنسی است و این چیزا زیاد ترجیح میدن. آقای مسعود اجازه بدید پیش از هر چیزی جدا از تشکر تبریکی هم به این تشکر اضافه کنم با وقت کمی که داشتید و این همه ملاقات با روزنامه‌نگاران مختلف و در سفر اروپایی. پرسش بسیار است در سخنرانی شما، گفته های شما پرسش های زیادی رو هم برای هموطنان و هم برای روزنامه‌نگاران به وجود آورد. اولین سوالی که دلم می‌خواست از شما بپرسم این است که قوم و خویش بودن با مرحوم احمد شاه مسعود به نفع شماست یا به ضرر؟ چرا این سوال رو می‌کنم؟ برای اینکه دوستان ایشان دوستان شما خواهند بود، اما دشمنان ایشون دشمنان شما هم خواهند بود. بله بله، مسلمان کسایی که با احمد شاه مسعود دشمنی کردن، دشمن نه تنها احمد شاه مسعود بلکه دشمن افغانستان، دشمن حاکمیت ملی، دشمن اقتدار ملی. و احمد شاه مسعود یک شخصیت ملی بود و کل آرزویش یک افغانستان آزاد متکی به خود و یک افغانستان دارای حاکمیت ملی. دیگه امورای احمد شاه مسعود همه ما تعقیب میکنه تا اینکه افغانستان مستقل و متکی به خود انشاءالله به وجود بره. قبل از اینکه به کاریر اداری و فعالیت های سیاسی شما بپردازیم، از فرزند ایشون چه خبر؟ از فرزند احمد شاه مسعود؟ بله، فرزندشان احمد جان در کابل هستن، فعالیت های سیاسی دارن، با جوانان در ارتباط هستن و بسیار جوانی هستن که واقعا میخواین بر افغانستان خدمت بکنن، یار و دور دارن. بله، یعنی شما به عنوان یک عمو از ایشون راضی هستین؟ بله بله، مسلمان. وقتی که با کارهای مسیر آمده شما آشنا میشیم، شما در اینی که به نوعی به دولت‌های مختلف افغانستان مربوط بودید، فعال بودید، نوعی سرکشی و نارضایتی هم با شما همراهه، انگار احمد شاه مسعود چندین برادر داشته و چندین مسیر موازی. چه چیزهایی شما رو به دولت ها وصل کرد؟ چه چیزهایی شما رو از این دولت ها جدا کرد؟
کل گپای ما این بود، اهداف ما این بود که ما بتانیم در ساختارهای سیاسی افغانستان، در ساختارهای اجتماعی یک تغییر بیاریم. مردم ما خیلی ها ضرورت داشتن که یک زندگی بهتر داشته باشن، یک زندگی خوبتر داشته باشن، و ما مسئله به خرج بتانیم که اساسات یک اقتصاد ملی را در افغانستان پیریزی بکنیم. متاسفانه اهدافی که ما داشتیم در مطابقت با رؤسای جمهوری که من روشان کار کردم نبود. به همین خاطر سبب این شد که ما کمک فاصله بگیریم، انتقاد بکنیم، و حتی در زمان آقای کرزی ما اگه ائتلاف بسیار بزرگ جور کردیم به رهبری استاد شهید استاد برهان الدین ربانی که اگه امکان پذیر می بود در همون وقت که ما قدرت سیاسی رو بگیریم خودمان، و همین اصلاحاتی که ما به اون معتقد هستیم اصلاحات رو بتانیم در افغانستان بیاریم تا بتانیم در مجموع در زندگی مردم افغانستان یک تغییر بیاریم. اونها تغییر کردن یا شما؟ اونها معتقد به اصلاحات نبودن، نه اصلاحات سیاسی، نه اصلاحات فرهنگی، نه اصلاحات اقتصادی. یک حکومت اقتدارگرای بسیار منضبط و بدین اینکه اقتدار سیاسی رو تقسیم بکنن، ساحه ادارات دولتی رو، ساحه استقلالشان گسترش بدن تا اینکه ما شاهد شکلگیری یک تحول اقتصادی و اجتماعی باشیم، قدرت بسیار در انحصار خود گرفتن. و این سبب شد که افغانستان نتواند طول 19 سال گذشته وارد یک مرحله نو زندگی سیاسی و اقتصادی شد. به نظر شما در امروز افغانستان دین حرف اول رو میزنه یا سیاست؟ در شرایط فعلی مسائل سیاسی بسیار زیاد مهم است. موضوعات دینی، مثلا تنها طالبان زیاد میخواین از دین استفاده سیاسی بکنن، اما همه مردم افغانستان توقعی دارن که یک حکومتی به وجود بیاد که بتونه خدمت بکنه به مردم و نیازمندی هایشان در زندگی روزمره بتونه مرفوع بسازه. روزی که این برنامه در زیر آسمان پاریس پخش میشه، درست یک هفته از آغاز گفتگوها از دوحه میگذرد. آقای پومپئو هم به اونجا رفتن. شما چقدر به این نشست امیدواری، چقدر ناامید؟ باور من نمیه که ما نتایج زودرس داشته باشیم از این نشستا، چرا تفاوت دیدگاه خیلی زیاد است. برای یک گروه بسیار افراطی بسیار مشکل است که اونا اگر بیایند در جامعه مدنی خود مدغم بسازند، چرا هر گروه افراطی وقتی که بیاید در جامعه مدنی توانی رو نداره که در یک رقابت سالم سیاسی بره و همش کوشش میکنه که آیدیولوژی خود تحمیل بکنه. در حالی که در شرایط فعلی در افغانستان تحمیل آیدیولوژی بسیار ناممکن است، هیچ ممکن نیست. ضرورت است که مثلا رقابت ها صورت بگیره، هر کس افکار خود معرفی بکنن، او ارتباط به مردم میگیره که چی نوع طرز تفکره، به نفع خود ترجیح میدن، میپذیرن و کدام نوع ساختار سیاسی را قبول میکنن. اما طالبان منتقد به یک سیستم بسیار متمرکز مذهبی هستند که در افغانستان خصوصا نسل جوان هیچ از استقبال نمیکنن. آقای مسعود، نمیشود در خاورمیانه به سیاست خارجی داخلی تا اندازه زیاد اشاره کرد و نامی از امریکا نبرد، خواسته نخواسته، موافق مخالف. امروز شما نقش امریکا رو در منطقه به خصوص در افغانستان چگونه میبینید؟ امریکا در حالت عقب نشینی است از افغانستان و همو پروسه دولت سازی و ملت سازی که توقع میرفت در افغانستان عملی شود، متاسفانه عملی نشد و ما در مرحله ما را امریکایی ها رها میکنن که ما در تقریبا نیم راه هستیم. هنوز بسیار فاصله داریم که ما واقعا بتانیم که نمو پروسه دولت سازی را برسیم به او یا ملت سازی را. به این ترتیب بعد از این شاید نقششان بسیار زیاد ضعیف شوه و دیگه زیاد توجه نکنند سر مسائل افغانستان و بهتر است که ما خودمون باید متکی به خود شه و ببینیم چی کنه میتانیم، چرا هر قدر که ملت ها سرنوشت خوده متکی به قدرت بزرگ ببینه، هیچ نوع تحرک سیاسی اجتماعی اقتصادی در بین کشورها به وجود نمیه و بهتر است که احزاب سیاسی فعال شوند. چرا پروبلم هایی که در جامعه می باشه احزاب به انتانه بسیار زیاد نقش برازنده بازی کنه به اینکه وارد یک مرحله نو شوند. وقتی شما با رئیس جمهور شاغل مشکل پیدا می کنید، آیا احزاب هم در داخل خودشون میتونن مشکل پیدا کنند و عدم سازش؟ واضح است احزاب سیاسی، اکثریت احزاب سیاسی طرفداری هستند که ریفورم در افغانستان به وجود بیاید، اصلاحات سیاسی به وجود بیاید.
چرا در کشورهای عقب مانده مثل ما ضرورت به این است که ما معتقد به برانداختن انقلابات بسیار کلان باشیم. ضرورت است که ما برین طرف اصلاحات و اولین اصلاحاتی که بسیار ضرور است اصلاحات سیاسی است، تا اینکه خود مشارکت سیاسی گسترش پیدا بکنه و همه گروه های اجتماعی خود حضور خود در ساختار سیاسی ببینند و کار تقسیم شود. اگر در این مرحله ما با موفقیت سپری کردیم، ما بسیار بس زودی میریم طرف انکشاف اقتصادی و طرف انکشاف فرهنگی. اما اولتر از همه مهم است که ما چطور بتونیم ریفورم سیاسی رو بیاریم. امیدوارین؟ چرا نه؟ ما هر قدر که یک نفر بخواه که برخوردش اقتدارگرایانه باشه، سیاست در انحصار خود داشته باشه، تقسیم نکنه قدرت، در مقابل موج یک طبقه متوسط اجتماعی و آرزومندی های مردم بسیار زیاد نمیتونه مقاومت بکنه. سوال آخر، شما خودتون رو بیشتر یک دیپلمات میدونید یا یک مبارز؟ ما یک مبارز. مبارز بدون سیاست؟ مبارز همراه با سیاست. بله، ما میخواییم در افغانستان مبارزه کنه، مبارزه به خاطری که ما بسیار ناگواری ها داریم در جامعه خود، و تا وقتی که یک احساس مبارزه در وجود یک کسی نباشه یا یک فرهنگ سیاسی بسیار فعال نداشته باشه، نمیتونه که یک شخصیت سیاسی تبدیل شود. از این خاطر من فکر میکنم که هر دوش لازم و ملزوم هم دیگر است، و آرزومندی ما هم است که کل رهبرهای سیاسی افغانستان و جامعه فعلی افغانستان فرهنگ سیاسی ما باید تغییر کنه، یک فرهنگ بسیار عکس العملی باشه، یک فرهنگ بسیار تهاجمی باشه، تا ما در قبال تمام وسایل کلان ملی بی تفاوت باقی نمانیم و حکومت‌ها را متوجهشان بسازیم، انتقاد بکنیم، تا اینکه همه گیر معتقد بسازیم که اصلاحات به وجود بیاد. یک پرسش از یاد رفته، شما تا بال آقای پوتین رو دیدی؟ آقای پوتین وقتی که من سفیر بودم، تنها وقتی که ما اگریمنت خود را تقدیم میکردیم، در همون وقت یک دفعه دیده بودم. چه سالی؟ سال 1992. نظرتون راجبه ایشون چیه؟ آقای پوتین شخصیت مبتکر است و بسیار تحرک دارن و یک رهبر بسیار خوب هستن، تانستن که روسیه را از بحران نجات بدن، واقعا یک رهبر کاریزماتیک هستن.